سلام، مهدی نوری هستم و توی این ویدیو میخوایم با هم قسمت اول از کتاب کار درس دهم امریکن هدوی استارتر رو حل کنیم. اگر هنوز خود درس 10 رو ندیدید، از لینک بالا میتونید درس رو ببینید و بعد بیاین با هم ورکبوکش رو حل کنیم. توی این درس کاملا دیگه افعال گذشته رو با هم یاد گرفتیم، چه با قاعده چه بی قاعده. گفتیم با قاعده ها دی و ایدی میگیرن، بی قاعده ها هم که کلا شکلشون عوض میشه. حالا تمرین یک ازمون خواسته که شکل گذشته این افعال با قاعده رو بنویسیم. play بازی کردن، played. like دوست داشتن، liked. want خواستن، wanted. listen گوش کردن، listened. start شروع کردن، started. work کار کردن، worked. watch تماشا کردن، watched. live زندگی کردن، lived. call زنگ زدن، called. visit ملاقات کردن، visited. love عاشق بودن، loved. stay ماندن، stayed. اما توی درس 10 با هم یاد گرفتیم که این ایدی که به آخر کلمات اضافه میکنیم تا اونها رو تبدیل به گذشته کنیم 3 تا تلفظ مختلف ت، د و اد داره. لیسنینگ رو گوش بدید، کلمات رو توی ستون مناسبشون جا بدید. Unit 10, Exercise 2. T. Liked. Worked. Watched. D. Played. Listened. Lived. Called. Loved. Stayed. Id. Wanted. Started. Visited. Now let's check the answers. اما تمرین 3 میره سراغ irregular verbs یعنی افعال بی‌قاعده و ازتون میخواد که شکل گذشتهشون رو بنویسید. برای گذشته get گفتیم میگیم got. برای buy به معنی خریدن میگیم bought. have به معنای داشتن had. do به معنی انجام دادن did. go رفتن went. see دیدن saw. حالا این تمرین ازمون خواسته که با فعلایی که الان اومدیم چه به شکل با قاعده و چه به شکل بی قاعده گذشتهشون کردیم این 2 تا پاراگراف رو کامل کنیم. ویدیو رو برای چند دقیقه متوقف کنید، پاراگراف ها رو با دقت بخونید، اونها رو با شکل افعال گذشته کامل کنیم، برگردیم بیاین جوابا رو با هم دیگه چک کنیم. Yesterday I played tennis with Sam. دیروز با سم تنیس بازی کردم. Then I went shopping in town. Go shopping گذشته‌اش went shopping. In a clothing store توی مغازه لباس فروشی I saw a nice sweater. یه سوشرت خیلی خوب دیدم. It wasn't expensive. گرون نبود. So I bought it. پس خریدمش. Buy گذشته‌اش bought. Then it started to rain. بعدش بارون شروع شد. So I went home. پس رفتم خونه.
When Annie was young وقتی انی جوون بود، بچه بود She lived in a house near her aunt توی خونه نزدیک خالش زندگی میکرد Every Sunday she visited her aunt هر یک شنبه میرفت دیدن خالش and had lunch with her و با هم ناهار میخوردن They listened to the radio اونا به رادیو گوش میکردن or watched TV یا تلویزیون تماشا میکردن Annie loved visiting her aunt انی عاشق دیدن خالش بود because they always had a good time together چون همیشه با هم خوش میگذروندن بعد از شکل مثبت افعال با قاعده و بی قاعده گذشته میخوایم بریم سراغ questions and negatives یعنی حالت سوالی و منفی. Read about Fred's week. ازتون خواسته شده که درباره هفته فرد بخونید و برای تمرین 6 question ها یا سوال ها رو درباره فرد کامل کنید. برای چند دقیقه ویدیو رو متوقف کنید، متن رو کامل بخونید، سوالا رو کامل کنید، بیاین با هم اونا رو چک کنیم. ساختار سوالی ها رو هم که یادمونه گفتیم برای yes no question ها داریم did فاعل فعل به شکل ساده اگر سوال WH بود یه WH به اولش اضافه میکنیم حالا بریم سوال جوابا رو با هم چک کنیم Number 1 What time did he get up on Monday morning? He got up at 9 o'clock Number 2 What did he do on Monday evening? He stayed at home and watched TV Number 3 What did he buy online? He bought some clothes Number 4 Where did he go on Tuesday evening? He went to the movies Number 5 Who did he see on Wednesday? He saw his friend تمرین 7 ازتون خواسته که سوالی ها رو به شکل yes no question کامل کنید و بعد بهشون یک جواب کوتاه بدین. مثلا Number 1 Work hard last week. ما میخوایم بگیم آیا فرد هفته پیش به سختی کار کرد؟ ساختار داشتیم did فاعل فعل ساده. Did he work hard last week? No, he didn't حالا تمرین 2 میخوایم بگیم که آیا اون فیلمو دوست داشت؟ سوال میشه Did he like the movie? Liked نمیگیم ما به خاطر اینکه حتما باید بعد از did فعل رو به شکل ساده استفاده کنیم. Did he like the movie? No, he didn't Have pizza. میخوایم بپرسیم آیا پیتزا خورد؟ Did he have pizza? Yes, he did And number 4 Enjoy the party. میخوایم بگیم آیا از مهمونی لذت برد؟ Did he enjoy the party? No, he didn't تمرین 8 ازتون میخواد که جمله ها رو با شکل منفی فعل کامل کنید. برای منفی کردن گذشته گفتیم کافیه didn't رو به اضافه شکل ساده فعل بکنیم. مثلا شماره 1 He didn't get up early یعنی اون صبح زود بیدار نشد. 2. He didn't do any work all week. در طول هفته هیچ کاری انجام نداد. 3. He didn't like the movie. فیلمو دوست نداشت. 4. He didn't go back to work on Wednesday afternoon. چهارشنبه بعد از ظهر بر نگشت سر کار. 5. He didn't know anybody at the party. توی پارتی هیچ کس رو نمیشناخت. Making conversations مکالمه کردن. توی تمرین 9 میخوایم 4 تا کانورسیشنی که بهمون داده شده با سوالایی که توی باکسن کامل کنیم. اول خودتون ویدیو رو متوقف کنید، سوالا رو بخونید، اونها رو با کانورسیشن ها مچ کنید، بیاین با هم جوابامون رو چک میکنیم. Unit 10, Exercise 9. 1. I watched basketball on TV last night. Oh, yeah? Was it a good game? Yes, it was great. Chicago played really well. What was the score? Chicago won by 18 points.
2. I went to Akiko's house for dinner on Sunday. Oh, really? What did you eat? A Japanese dish. Sushi. Mmm. Was it good? It was delicious. 3. I went shopping on Saturday. Really? Where did you go? That new shopping center in town. Did you buy anything? I bought a birthday present for you. Happy birthday. 4. I stayed home all weekend. Oh no! What did you do? I did the housework. The house was so dirty. Oh, is it clean now? Oh, yes. But it was such a boring weekend. Now let's check the answers. Number 1. I watched basketball on TV last night. من دیشب بسکتبال نگاه کردم. Watch گذشتش watched. Oh yeah? Was it a good game? بازی خوبی بود؟ Yes, it was great. Chicago played really well. عالی بود. شیکاگو خیلی خوب بازی کرد. What was the score? نتیجه چی شد؟ Chicago won by 18 points. شیکاگو با 18 امتیاز برنده شد. won گذشته فعل win W-I-N به معنی برنده شدن. I went to Akiko's house for dinner on Sunday. من یک شنبه رفتم خونه آکیکو برای شام. Oh really? What did you eat? واقعاً؟ چی خوردی؟ A Japanese dish, sushi. یه غذای ژاپنی، سوشی خوردیم. Was it good? خوب بود؟ It was delicious. عالی بود، خیلی خوشمزه بود. I went shopping on Saturday. من شنبه رفتم خرید. Really? Where did you go? واقعاً؟ کجا رفتی؟ The new shopping center in town. اون فروشگاه جدیده توی شهر. Did you buy anything? چیزی هم خریدی؟ I bought a birthday present for you. Happy birthday! یه کادوی تولد خریدم برای تو. تولدت مبارک! I stayed home all weekend. تمام آخر هفته رو خونه بودم. Oh no! What did you do? چی کار کردی؟ I did the housework. The house was so dirty. یکم کارهای خونه انجام دادم. خونه خیلی کثیف بود. Oh, is it clean now? الان تمیزه؟ Oh yes, but it was such a boring weekend. آره الان تمیزه ولی آخر هفتم خیلی خسته کننده بود. توی تمرین 10 میخوایم بریم سراغ time expressions یعنی عبارتهای زمانی. قراره که این جملات رو با preposition ها یعنی حرفای اضافه in, at, on و یا no preposition یعنی اینکه هیچ prepositionی احتیاج نداریم کامل کنیم. الان باید ویدیو رو برای چند لحظه پاز کنید. تمرینا رو کامل کنید. برگردیم بیاین جوابا رو با هم دیگه چک کنیم. Number 1. I went to a party on Saturday night. گفتیم وقتی روزای هفته رو داریم از حرف اضافه on استفاده میکنیم. 2. I got up late yesterday. من دیروز دیر بیدار شدم. وقتی yesterday داریم هیچ حرف اضافه لازم نداریم. We went to Taiwan 2010. برای سالها همیشه از حرف اضافه in استفاده میکنیم. 4. I started work 9. برای ساعت حرف اضافه‌مون at 9. 5. I called you 5 minutes ago. وقتی ago داریم هیچ حرف اضافه‌ای لازم نداریم. 6. What did you do last night? وقتی از last استفاده می‌کنیم last night, last month, last year هیچ حرف اضافه‌ای نمی‌خوایم. 7. I relax on the weekend. البته at the weekend هم اینجا میتونه درست باشه. تفاوت بین بریتیش و امریکنه. At the weekend or on the weekend. 8. I started going out with Samantha
6 months ago. باز هم چون اگو داریم هیچ حرف اضافه لازم نداریم. 9. We saw Ryan on Wednesday. گفتیم حرف اضافه روزهای هفته on. 10. I bought a car last year. به خاطر وجود last هیچ حرف اضافه لازم نداریم. رسیدیم به پایان بخش اول از ورکبوک درس 10. برای دیدن بخش دوم روی این ویدیو کلیک کنید. یادتون نره که این ویدیوی ما را حتما لایک کنید، چنلمون رو هم سابسکرایب کنید و عضوی از کانال ما بشید. اون زنگوله رو هم روشن کنید تا وقتی ویدیوهای جدید میذاریم بهتون اطلاع بده.